الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ما در ارتباط مشکلات یا در ارتباط بیماری ها و امراضی که برای یک مسلمان لاحق می شود چند مطالبات شرعی در قبال دارد. باید ما اون مطالبات شرعی را پورا بکنیم تاکه الله سبحانه و تعالی مصیبت یا مریضی که لاحق حال ما شده از او ما نجات بیابیم. ما امر اول ذکر کردم که امر اول برای نجات از بیماری ها، مصائب و مشکلات او عبارت از تجدید عهد و تجدید توبه با پروردگار متعال است. وقتی که ما بار بار و مجددا به طرف پروردگار خود رجوع میکنیم، پروردگار متعال به نیاز است و ما نیازمند هستیم. نیاز ما را میبیند و میشنود و مشکلات ما را میداند و از ما مشکلات دور میکند. ما در امر دوم در درس گذشته ذکر کردم که چند اسباب شرعی هست که وقتی که برای یک انسان مصیبتی می آید، پریشانی یا مریضی لاحق حال او می شود، باید یه عوامل و اسباب شرعی را اختیار بکند. از جمله ما چند ذکر کردم و امروز چند دیگری را هم ذکر میکنیم. از جمله ذکر کردم که باید ما از امراض و مشکلات خدا حفاظت میکنیم، باید و اسباب و عوامل شرعی را رعایت بکنیم و سبب شفای ما از امراض می شود و از جمله و اسباب یکی قرائت قرآن کریم یا تلاوت قرآن کریم بر سبیل دوام و استمرار است. ما می دانیم که در مریضی که امروز شامل حال تمام مردم دنیا است، عبارت از ویروس کرونا و خطرات موتش کمتر و اما اخبار و اشاعات و یا اینکه تبلیغاتی که در ارتباط حدیث بسیار زیاد است. از این خاطر یک خوف و ترس در قلب مردم داخل شده و به زیاد می ترسند و خوف دارن از این بیماری. اگرچه ما شما مشهور است به نام سینه بغل یا اینکه او را به نام نمونیا میگه، اما یک قسم از نمونیا یا قسم از سینه بغل است. لیکن یک دو چیز در خطرناک است، یکی که تبلیغات سوء و توطئه که امروز در ارتباط ازی می شود و دوم خوف و هراسی که در قلب مردم داخل شده. یہ دو چیز مردم پریشان کرده. ما گفتیم قرائت قرآن سبب دور کردن یا دور شدن پریشانی هست، به خاطر که ذکر الهی است. الا بذکر الله تطمئن القلوب، که با ذکر پروردگار متعال دل مطمئن می شود و خوف هراسی که از در ارتباط ویروس کرونا در دلها جایگزین شده و از بین می رود و انشاءالله در دل امن و امان و سکون و اطمینان پیدا می شود. مخصوصا و خصوصا تلاوت آیت الکرسی در هر وقت و خصوصا و بالاخص در ضمن اذکار صبح و شام و در ضمن اذکار و اورادی که بعد از نمازهای پنجگانه فرائض ما میخوانیم، در ضمن ازی باید ما ایره بخوانیم آیت الکرسی را. و از جمله از آیت الکرسی یکی قرائت موعظتین، یعنی قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس، که هر دوی از شفا از جادو هم است و این مریضی کرونا بدتر از جادو نیست. و قرائت سوره فاتحه، بخاطر که سوره فاتحه یکی از سورت‌های قرآن کریم که و یکی از نام‌های از اون شفا، سورت شفا. از خاطر در صحیح بخاری حدیث موجود است در ارتباط ازی که سوره فاتحه
شفاست و عملا صحابه اکرامی را تجربه کردن و سبب شفای امو رئیس قبیله شده بود. بلکه قرآن کریم همه و همه از سوره فاتحه تا ناس تا سین ناس همه و همه یه شفا است، شفا از بیماری هست، برابر بیماری جسدی باشد یا معنوی باشد، یعنی قلبی باشد یا بدنی باشد. این علاج و شفا از بیماری های معنوی است، همچنین شفا و علاج از بیماری های بدنی است، سردردی است و جاندردی است و زکام است و الی آخره. و رحمت است، هدایت است و یہ قرآن کریم هم شفا است. از این خاطر در قرآن کریم الله سبحانه و تعالی در سوره اسراء آیت نمبر 82 فرمود وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا تبارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء، قرآن که ما نازل کردیم و شفا است و رحمت للمؤمنین و رحمت است برای مسلمان ها. از خاطر هدایت هم است. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم، یہ قرآن کتاب هدایت است، هدایت و راهنمایی میکند به او راهی به طرف او راهی که او راه نهایت مستقیم است، در او کجی و پیچی وجود ندارد. و در قرآن کریم در آیت دیگر وقتی که مشرکین اعتراض کردند گفتند که قرآن چرا عجب به زبان عجمی نیامد و به زبان عربی آمد؟ قرآن کریم گفت که اگر این را به زبان عجمی نازل میکردیم اونا میگفتن که نمیفهمیم یا عربی است عجمی است، به تفسیر ضرورت داره. قرآن کریم برایشان گفت که عربی است یا عجمی است، از این بحث نیست. بحث از است که قل هو للذین آمنوا هدی و شفا. بگو ای پیامبر علیه السلام یہ قرآن برای کسانی که ایمان آوردن هدایت و شفا است. و مسئله ما است که قرآنی که کتاب پروردگار است و برای هدایت مردم نازل شده و کسانی که به ایمان آوردن و این برایشان هدایت هم است و شفا هم است. و از بزرگترین و اهمترین اموری که انسان را از امراض، بیماری ها و شرور نگاه میکند و آن اهتمام و پابندی بر اذکار و اوراد شرعی است که انسان آن را در صبح و شام با یقین کامل و خشوع تام انجام میدهد. الله سبحانه و تعالی او را از تمام بیماری ها نگاه میکند. و از آن جمله ذکر مشهور و معروف است که مسلمان ها همیشه او را ورد و زبان میکنند. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بنام او الله که نقصان نمیرساند با ذکر اسم از او هیچ چیزی، نه در زمین و نه در آسمان، زیرا او ذاتی که شنواست، علیم دانا هم است. همچنین باید ما رجوع بکنیم به طرف دعا و التجا به طرف پروردگار خود، التجای عاجزانه، زیرا پیامبر گرامی علیه السلام می فرماید لا يرد القدر الا الدعاء، لا يرد القضاء الا الدعاء. در روایت دیگر یعنی دعا چیزی است که در تقدیر و قضای پروردگار تبدیلی آورده می تواند. از خاطر در قرآن کریم الله سبحانه و تعالی فرمود و قال ربکم ادعونی استجب لکم. پروردگار شما گفت که از ما بخواهید و مرا فریاد بزنید استجب لکم، ما دعای شما را قبول میکنم. ایوب علیه السلام زمانی که اولادایش از بین رفت و بیماری لایق حالشان بود بدنشان، اونا دعا کردن و ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. ایوب علیه السلام زمانی که شکایت خدا به دربار پروردگار خود پیش کرد، پروردگار جواب داد فاستجبنا له، ما دعای او را قبول کردیم، فکشفنا ما به من ضر، و مصیبتی که برای از او رسیده بود در بدنش و در اولادش و در مالش،
ما او مصیبت را از او دور کردیم و این اثر دعاست و هر زمانی که از مسلمان با یقین کامل و صبر و رجوع عاجزانه برای پروردگار جهانیان صادر می شود، در او وقت است که ما منتظر فرج و خوشحالی علی الفور می باشیم. برای ما سرور و فرح می رسد. قال ربکم ادعونی استجب لکم. ما در اینجا درس خدا خاتمه می دهم و انشاءالله در درس آینده ما ایره ذکر میکنیم و تکمیل میکنیم. و صلی الله تعالی علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.